ملت نمیکنن اون کمی سخت‌تر هست. یعنی خوب، میگذاریم به برنامه دوم. این هست دوستان عزیز که چی جهانیان را انتظار هست و چی چیز امروز جهانیان را انتظار هست و چی چیز را باید انتظار شد. آیا در حقیقت همان کریزیسی کلانی که میگویند همان کریزیس می آید و در این مشکلاتی که ما در ماهای نزدیک سر به سر خواهیم شد باید چیکار کرد و حقیقت را گفتن در کار که مردم ما را در ماهای آینده چی انتظار هست و این بگیم که بیماری و این ویروس هم دارد در روسیه رواج می یابد و شیوعش هم نیز در روسیه بگیم که هر روزه از 200 تا 1000 نفر رسیده است. این معنای او را دارد که یک 4-5 ماه دیگه مردم ما که در تاجیکستان هستند و یعنی که کارگر فصلی بودند در بهار می آمدند کار میکردند و باز هم به تاجیکستان برمیگشتند در زمستان، آنها نمیتوانند که به کار بیایند و این یک مشکل عمیقی برای ما هست که زیاده از 40% یا که 50% نفرانی که یعنی که انتظار آن را بودند، انتظار آن را داشتند که در بهار میتوانند به طرف روسیه بروند و برای خانوادهشان پول یا اینکه زندگی خوب تامین بکنند، این کار را نمیتونند کرده و در آینده در حقیقت یک مشکلی در پیش ما و شما هست که برای ملت این یک روز سختی را خواهد آورد و این را باید هر یک نفر بداند. به همون خاطر من به خاطر چی میخوام در این باره صحبت بکنم دوستان عزیز؟ چون که این را من تحقیق کردم و به این خلاصه آمدم که نفرانی که حتی اگر یک تنگه زیادی دارن باید اونها در دستاشون بقپن، چون که آینده نامعلوم هست و اقتصاد ما را وابستگی از بگیم که پول روسیه داره، یعنی که و مردم ما را و عائله های ما را، تمامی نفرانی که در تاجیکستان زندگی میکنن از یک طرف نه از یک طرف وابستگی با پولهای روسیه دارن. و دوستان من انشالله که حاضر کوشش میکنم که نویسندجات های شما را بخوانم و باز هم در این باره انشالله که صحبت خود را دوام میدهیم. اما اصل آلمان خوب اصل آلمان است که هیچ وقت به سطح اصل های تاجیکستان برابر شده نمیتونه. خوب، ما در روسیه مثل سگ شدگیم. برادر عزیز، باید این حقیقت را گفت که در آینده باز هم روزهای سخت برای تاجیکان در روسیه انتظار است. یک روزهایی که بسیاری از نفرانی که کار ندارن اونها در این کرانتین ها، حتی مردم داخلی روسیه امروز در کرانتین هایی که شده است گرسنه ماندن و تاجیکان این که در روسیه هستند آنها را هم گرسنه میمونند اگر نفرانی که فکر آینده خود را نکرده باشند. خب چطور میتونه یک بیچاره که کار میکنه باید که عائله‌اش بخورانه، چطور میتونه که فکر آینده‌اش بکنه؟ هر پولی گرفته است به تاجیکستان روان میکنه و خودش بیچاره بدون پول هست. به همون خاطر من به خدا ناراحت از این هستم که این مردم ما را چی انتظار باشه؟ کارها بند، همه مثلا چیزهایی که در کاری هست، هر کاری که مردم ما میکردن در فصل بهار، مثلا ساختمان دیگر چیزها، اینا اصلا از بین رفتن و چی مردم را انتظار هست؟ باید این را صریحا برای مردم گفت. مردم عزیز، یا این که از حکومت طلب بکنید که شما اصلا به تاجیکستان بروید که اصلا ناکردنی است که فکر میکنم در حال در عین حال. اما باید که حکومت جمهوری تاجیکستان پول به خاطر نفرانی بدهد که در روسیه هستند. اینها باید که کمی کم 1 میلیارد دلار جدا بکنن برای مهاجرینی که در روسیه هستند. این کار شوخی و بازی نیست بچه جانا. این کاری نیست که اگر بگیم که در دوام کرانتین مردم ما گرسنه بمانه. وقتی که مردم ما گرسنه میمانه شما میدونید که به چی سطح مردم میرسند. باور کنین انسان ها به آدمخوری میرسند. به همون خاطر حکومت تاجیکستان باید را خوب بفهمه که در این روز سختی، در این روزی که بسیاری از ملت ها برای شهروندان خود میلیاردها میدهند، کوشش میکنند که شهروندان خود را در یک سطح زندگی بقپند، کشور ما را هم که یگانه نفرانی که به خاطر این ملت خدمت میکنن، کار میکنن و پول خود را به تاجیکستان روان میکنن، این مهاجرین هستند. یعنی قوه کاری، قوه خوردن، قوه پیشرفت این مهاجرین عزیز ما هستند که باید در این حالت سخت حکومت تاجیکستان فکری مهاجرین را بکنه
و انتظار او را نباشین که روسیه فکر شما را میکنه. روسیه فکر شما را نمیکنه. به همون خاطر باید که از حکومت تاجیکستان خواسته شود، باید روشنفکران ما در حقیقت را بگویند و از حکومت تاجیکستان طلب بکنند که اگر همین کرانتین در روسیه دوام بکند، اگر همین کرانتین 1 ماه یا که 2 ماه دیگر دوام بکنه، مردم تاجیک به هم دیگر خوردنش سر میکنه، چون که بسیاری هاش نه این پول خانه‌شان دادن نه شرایط زندگی دارن. به همون خاطر خوب نگاه میکنیم که بزرگان چی میگن، اصلا ملت به چی خلاصه میآید. این کار شوخی و بازی نیستک. به همون خاطر نفرانی که در روسیه هستن این گپا را خوب در گوشاتون بگیرین و فکر بکنین که این کرانتین اگر که از 2 ماه زیاد دوام بکنه، زیادی ها گرسنه میمونین و حالت و شرایط آنچنان بد خواهد شد که باید که یک راهی نجاتی برای خود بجوین. خوب در تاجیکستان باشین، در خانه خودتان باشین، از یک جانه از یک جای یک نالانان میخورین، خوب زندگی خود میتونین پیدا بکنین، یعنی که حداقل در خانه خود زندگی میکنین که کسی از شما اجاره نمیگیره. شما فکر نکنین که در این روزهای سختی مثلا روسا میگن که نه خب این روزهای سختی از کرانتین است، پول خانه تا ندادی، بیسینا میزنن، از خانه هاشون سرتون میکنن. به همون خاطر من میگم که ما را یک کریزیسی کلان انتظار است، یک بگیم که نامردی بزرگ انتظار است که اگر حکومت تاجیکستان این را به اینابت نگیرد، به نظر نگیرد و شهروندان تاجیکستان را، شهروندان خود را از آن جمله مهاجرینی که در روسیه هستند کمک نکند، حالت مهاجرین به یک سطح خواهد رسید که هیچ ناگفتنی. خوب، یک نوار هست درباره پوتین اثبات میکند که پوتین حقیقی که ها مرده است. نه برادر عزیز، پوتین حقیقی هیچ وقت مردگی نیست، زنده است که این گپا همش سوسته هستن. پوتین زنده است و کار بارش برده ایستاده است. این گپا همش همون نیز هم پروپاگاندا و دیگر چیزا هستن که فکرهای مردم رو به دیگر چیز مشغول بکنن و همون خاطر فریفته این گپا نشین. سلام علیکم بابای مرچه، خداوند سربلند و سفر باشد، آمین. دائما منم از صدر رو بسیار دوست می‌دارم. خوب، تشکر زیاد برادر جان. سلام برادر تاجیکای کسری کرونا ویروس در روسیه تماما دارو نمی‌کرد. امروز یک تاش مرد، بیچاره پیش از مردنش گفته است که یک تبلت کش هم ندادن. الله اکبر. شما دیدین دوستانی عزیز این حقیقتی را که من همیشه میگویم که روزها اگر ببینن که جان یک فرزند این ملت میبراید، یک شتای دیگهش میزنن که زودتر جانش ببراید. به همون خاطر اینم در حقیقت یک گپی هست که ما باید در این باره صحبت بکنیم. دوستانی عزیز، یک بار دیگه نمیخوانم که این زارا بسپریدل چی نوشته. سلام برادر تاجیکای کسل کرونا ویروس در روسیه تماما دارو نمیکردن، خوب نمیدهند. شاید امروز یک تایش مرد، بیچاره پیش از مردنش گفته است که یک تبلت کشم ندادن. اینو نگاه کنید دوستان عزیز. در زمانی که تمام دنیا دارد مبارزه بر ضد کرونا ویروس میبرد، شهروندان عزیزی ما که در روسیه هستند حتی یک تبلت کرم نمیتونن از طرف روسیه برای خود پیدا بکنن، یک تبلت کرم برای نفر نمیدهن آنها را به خاطر که آنها تاجیک هستند. شما نگاه بکنید، این حقیقتی کار است. این همان گپ هایی است، این همان سخن هایی است که من همیشه تکرار به تکرار میگویم و خواهم گفت که این مردم چشماشون باز شود و فکر و اندیشهشون کم در این بارها دیگر شود. بیچاره کوی بشی برادر عزیز، بسیاری ها نمیفهمم. امی شما را یک چیز میگن در جای ما کوهستان تقله، شما را تقله گزیده است یا اینکه پقله گزیده است. آخی نگاه بکن، در کشورهایی که پیشرفت عمیق دارن، پول دارن، در اون کشورها نمیتونن که مبارزه بر ضد این ویروس بکنن و ناکام شدن. در امریکا 500,000 نفر بگیم که مبتلا به این ویروس شدن. شما چرا که حقیقتی که در زندگی هست که مردم از ویروس مرده ایستادن، این را نمیخواین قبول بکنین؟ یا اینکه دیوانه در حقیقت همین فیک های حکومتی دیوانه شدگی هستند. باید کوشش بکنن که این کار را بگن که دروغ است. خوبی دروغ نیست، این حقیقت است.
زیاده از 1,700,000 نفر مبتلا به این ویروس شدن. شما امروز یک نفرایی که حداقل یک خبر با زبان تاجیکی نمیتونین که پره بخونین بفهمین، یک خبر با زبان تاجیکی پره نمیتونین بخونین بفهمین، وقتی که نفرانی باسواد با شما صحبت میکنن شما فکر میکنین که ما دشمن ملت هستیم، شما فکر میکنید که ما برای ملت بدی میخواهیم؟ نه، ما برای ملت خوبی میخواهیم و میخواهیم که ملت را بفهمانیم. از همین روزها من 3 ماه پیش صحبت کردم که دوستان عزیز، کسانی که در روسیه هستین، کسانی که در خارج هستین، میتونین شرایط دارین برین به تاجیکستان. با والله که نفرایی که امروز به ما نوشتن زنگ زدن گفتن که ما همین گپا را گوش نکردیم، احمق شدیم. دوستانی عزیز، خبری که برای ما میرسه او خبر برای شما 1 ماه بعد میرسه. این حقیقت است دوستانی عزیز. من با 5-6 زبان همین خبرها را هر روز میخوانم. نخواهد که اینقدر بدبخت شده باشیم که برای ملت بگیم که واهمه کنیم و پانیک کنیم که ملت ما عذاب بکشن. نه، ما دلمون میسوزه برای ملت. ما همیشه دعا میکنیم که خداوند حتی بر لب مرز تاجیکستان این بیماری نروه، اما این بیماری در حقیقت در تاجیکستان هم هست و در دیگر جایها هم تاجیکا از این بیماری دارن فوت میکنن. چرا که حقیقتا نمیخواین باور بکنین؟ این چی حماقت است، به والله قسم این چی احمقی است که نمیخواین که حقیقتا باور بکنین. از قفای بگیم که شهرونداتو بشین به این چوب زدن، به این شیطانی کردن نمیشه مشکلات ملت حل کرد. امروز 1,000,000 نفر ما تاجیک که بیکار هستن در روسیه و دارن با یک آبی جوش زندگی میکنن، حتی آبی جوش هم بعضی هاش ندارن. در این باره باید فکر بکنید، نه در این باره ای که ها ای گپ میشوه این ویروس نیستک. این ویروس هستک. شما باید در فکری کمک کردن تاجیکانی که در روسیه هستن، تاجیکانی که در عذاب هستن، در فکری آن باشید. نه اینکه 4 تا فیکک میورایه در همه جا می نویسن که ای ویروس نیستک او ویروس نیستک. خب این با خدا قسم است که حماقت استک. نکنین این کارا را. بیاین یک جایگی برای ملت آرام بفهمونه که این ملت ما در چنین مشکلات هستیم و تمام جهانیان دارن بر ضد این مبارزه برن. تو در تمام 20 سال اخیر 30 سال اخیر دیدی که هیچ هواپیمایی در هوا نپره؟ دیدی همینه؟ حتی من 1-4 روز پیش در برلین بودم، حتی همون میدان هوایی بسته شدگی هستک که روزش زیاده از 300-400 هواپیما میپرید. یک میدان هوایی که مثل دوشنبه بزرگ هستک. این قدر میدان هوایی کلان که هر روزه هزارها آدم می آمدن. این یک مشکلات عمیقی است که نباید با کورکورانه ایره فراموش کرد. من دوستان عزیز فکر نکنید که من یکون دیوانگی میکنم. نه برادران عزیز، من در حقیقت علم میکنم وقتی که حقیقت بعضی ها نمیخواهند قبول بکنن. آخی تو نامرات نویس، من دکمنتاش رای میکنم. آخی تو کدام دکمنت رای میکنی به منه؟ تو کدام دکمنت برای من رای میکنی؟ چی را میخوای با ما بحث بکنی وقتی که حقیقتی کار هسته؟ کدام دکمنت؟ همون دکمنت در دستی خود و در دستی همون فایکا هستی، در همون نفرایی که فقط خبر گوش کردن. من یک چیز حیران هستم که چرا همین حکومتی ما نمیخواد قبول بکنه که همین مشکلات هستک و به خاطر خوب بگین که در تاجیکستان نیستک، اما در روسیه مردم تاجیک خوب یک نفر از کرونا ویروس وفات کرد. تمام اخبارها همین گپا گفته ایستادن، تمام مردم همین گپا گفته ایستادن. من اصلا موضوع کرونا ویروس نبود، موضوع این بود که بعد 3 ماه یا اینکه 4 ماه چنان مشکلات بر سر ملت خواهد آمد، چنان گرسنگی و کم بغلی، چنان بیپولی خواهد آمد که این گپای من بد فکرش میکنین. به همون خاطر بگذارین من به ملت بفهمانم، بگذارین که من از زبان عالمان اروپایی و امریکایی گرفته با شما صحبت دارم که دوستان عزیز، آینده نزدیک مشکلاتی سختی به سر مردم خواهد آمد. من شما رو میخواهم وادار به آن بکنم که فکری آن را بکنید که در آینده برای ملت خطری بزرگ نشود. امروز تریلیون ها پول یورو برای شهروندانشون در اروپا مردم داده ایستادن. حکومت ها اینو دیوانه شدن که اینقدر پول میدن به خاطر آنکه خطری بزرگ مردم را ناراحت و فلج نسازد.
پیشگویی نکو، چیزی هست در پیش الله میداند. برادر عزیز، یک چیز علم میگن. همین وقتی که باد هواشناسا میگن که فردا بارون میباره، او پیشگویی نیست، این یک چیز علمی میگن. دوستی عزیز، پیشگویی کردن دیگر معنا دارد. وقتی که ما میبینیم که ما در همان راهی رفته ایستادیم که مشکلات آمده ایستاده است، این مشکلات نه تنها در تاجیکستان، در تمام کشورهای جهان آمده ایستاده است، اما این مشکلات را فقط زیادتر احساس خواهند کرد حکومت ها، مردم هایی که، نفرانی که اقتصادشان در سطح پست باشد و اقتصادشان نتواند که مردمشان به کلگی، یعنی که شکماشان سیر بکنه و درآمد و برآمدشان بته. به همون خاطر این گپا را من گفته ایستادم که مردم و حکومت از این صحبت‌های من خوب بفهمه و درک بکنه که آینده مردم ما را عذاب بزرگ انتظار است. شما به خاطر چی اینقدر مثلا سالها کوشش میکردن که مردم ما را بمانن به روسیه برن کار بکنن؟ به خاطری که امروز حقیقتی کار در همین است که زیاده از 60 یا اینکه 70% مردم تاجیک نیاز به پول روسیه داره و از روسیه بگیم که زندگیشون میبرن. به همون خاطر در این بارها خوب صحبت کردن در کار. خوب وضع در وطن چی میشده باشه؟ این ما بیکار خوابیم در خانه. من چنان گفتم دوستی عزیز، دزدی ها زیاد میشوند، رهزنی ها زیاد میشوند، مردم در غضب خواهند آمد و مردم بوند خواهند کرد و مردم اینقدر ناراحت خواهند شد که هیچ وقت تاریخش را این نه حکومت نه دیگرها دیده بودند. چون که ملت ما ملت دیندار نیست که این را تاریخ اثبات کرد. ملت ما به خاطر دینش هیچ کار نمیکنه. این را اثبات کرد. مثلا ایشان نوردین جان خداوند نگهدارش باشه، 100,000 نفر گوش میکرد، همه تکبیر میگفتن، الله اکبر میگفتن، وقتی گپ میزد، وقتی که سری سودش بردن 100 نفر هم نرفتک. به خاطر چی؟ به خاطر اون معنا که مردم ما برای دینش مبارزه نمیبره. اما این حقیقتی را که من برای شما میخوام بگم، مردم ما برای شکمش مبارزه میبره. من میخواهم حکومت را بگویم که اگر شما مردم را بگذارین به چنین سطح زندگیشون دوام بکنه و از همون جیبهایی که پر شده هستن کم کم نگیرین با یکدیگر به مردم تقسیم نکنین، چنان غضب مردم را انتظار باشین که هیچ تاریخ این را ندیده بود. من گفتم که ملت ما ملت دیندار نیست، به خاطر دینش هیچ کار نمیکنه. شاید یک صدقه بکنه، یک کار بکنه، اما ملت ما به خاطر شکمش همه کار خواهد کرد. این را حکومتدارای عزیز بفهمین. این را بفهمین که آینده سخت انتظار است ملت را و در این روزهای سخت نگذارین که ملت عذاب بکشه که یک بار دیگه ملت اگر بشکنین دیگه تمام معلوم میشه و خوب معلوم هست، اما بازم در پیش مردم معلوم میشه که شما چهرهاتون کی هستن و شما کی هستین و آیا شما خوبی برای ملت میخواهین یا اینکه بدی. خوب خوب نگاه میکنیم. یک برادر روان کرده است آخران گپای همون نفری مردگیره. خب انشالله همه کسی یک جای بشینده گوش بکنیم. سیستم نه یک پاراسیتامول مونا میتیان که تاسمو فرویا اینه والله حجی سیستم نه یک پاراسیتامول مونا میتیان که تاسمو فرویا. دیده برادرای عزیز، یک پرستیبالشون نمیدن که تسرم بفرایه. با تو در اینجا اخمقک میای گپ میزنی، با تو در اینجا میای دکمنت درای میکنم، دکمنتات برای قور کردن درای که دکمنت درای میکنم. یک بار دیگه گوش کنیم برادرای عزیز. والله حجی سیستم نه یک پاراسیتامول مونا میتیان که تسرم بفرایه. یک پرستیمالشون نمیدن که تسرم بفرایه. من خوب پیشترک در این باره گفته بودم، هر بار آمدم به خدا که به غضب میام در این باره ها گپ میزنم، مثل که همین مردم در گوشان همین سر به آب کردن ریختن که همین گپا را نمیشنوند. امروز بفراین حق
تون طلب بکنین، امروز بیاین خواسته هاتون بگین. این مردم از پشت شما، مردم از پشت شما، از پشت شما. بعضی ها به خدا قسم به آسمان رسیدن، میلیاردها پول جمع کردن به همه خاطر همون روزایی که شما امروز یک پاراستامول تا نتن، یک پاراستامول نمیتن برای اینکه به خاطر تاجیک بدنش. اینا نگاه کنین، یک پاراستامول با گوش کنین. سیستم نه یک پاراستامول نمیتیان که تصم فرویا. اینه یک پاراستامولشون نمیتن که تصمشون بفرویا. دوستان عزیز، این را باید قبول کرد، نه اینکه کریزیس بدبختی بزرگ انتظار است به ملت. وقتی که 1 میلیون نفر در روسیه هست، اگر که 100 یا اینکه 1000 نفرش مبتلا با این ویروس بشوه، هیچ کس تبابتشان نمیکنه. این حقیقت کار همی است. یا که کشور یا اینکه نفرانی که خود مسئول میدانند میروند هم ملتان خود هم کشوران خود تبابت میکنن، کمک میکنن، یا اینکه ملت زیادش در این ویروس وفات میکنه و باز هم میگن که ما میخواستیم کمک بکنیم اما دیر شدیم، راهش ندانستیم، رها محکم بدن، یکی نشد یکی شد. و همون خاطر این گپا را خوب گوش کنین دوستان عزیز. در تلفنت گپ زد گرمی باشه. آخه گرمی ای کلابی ای چی فرق داره؟ همون تاجیکن، فقط گرمی میگوی. یک بار دیگه مانتون دوستان عزیز که نو اومدین چی میگم یادم. والله حاجی سیستم نه یک پاراستامول نمیتیان که تصم فرویا. یک پاراستامول مون نمیتا گفت که تصم فرویا. خب تسپ اگر نفرانی که نمیفهمید تسپ در حقیقت جای ننگ است. در حقیقت جای ننگ است که حتی به حیوان ها کمک میکنن. نگاه بکنین که طعام سگ خانهشان، همین روسا را طعام سگ خانهشان از طعام یک مهاجری ما خوبتر مزه داره و قیمتش زیاد است. مردم به چی حالت آمدن؟ امروز نفرانی که روسگرا هستین، امروز نفرایی که میگین که روسیه دهناتون آو میشکایه، ایره خوب بفهمین که فکر نکنین که در جنگ دوم جهانی شما با اینا یک جای آمدین، با بیای احمق مان آمدن به خاطر روسا خود کشتن، 100,000 آدم خود از بین دادن. فکر نکنین که اینا چیزا در فکرشان هستن. میگه بیناموسه میگه امی ذهنش میگه کلته های، امی زود فراموش میکنه همه چیزا. به همون خاطر خوب باز هم میخوانم نویسنجاتای شما را با صحبت ادامه میتین. ننگ میگی برای او بچه‌ای که ایدیوم ایتش پرتافتن چو کردی یگان سخن نکردی. من صحبت میکنم برادر عزیز. خب وقتم نبودم و شرایط صحبت کردن نداشتم، اما حتما من صحبت خواهم کرد. ما همیشه خوب صحبت میکنیم، ما همیشه صحبت میکنیم برای ملت. نفری وقتی که یک فرزند این ملت از سیوم طبقه میپرتایند و باز هم نفرانی که در همونجا هستند تاجیکا نمیخواهند که بر ضد اون نفر شکایت بکنن، این شرمندگی نیستک؟ همان نفران رهروبانی که در همانجا به خاطر کار خود به والله قسم فکر نکنین که من مثلا اگر که من نمیبودم به خاطر کارم این کارو نمیکردم. یک قصه را نقل بکنم دوستان عزیز برای شما. من با یک نفر کار میکردم، یک کار داشتیم و همون نفری بزرگی که در همین فیرما است برای من تلفن کرد، گفت که با همین نفری کار میکنی چمپلی صحبت کردیم. من گفتم که من برای چی گپ نمیگم. گفت چرا؟ من کلانتر فیرمای کلان هستم، تو چرا برای من گپ نمیگوی؟ من گفتم مرا ناموس تاجیکیم نمیورداره که به خدا من گپ برای تو بگم. میدونستم که من از کار پیش میکنم، میدونستم میگه که خوب تو وقتی که برای من گپ نمیگوی من میتونم که با آسانی تو از کار پیش بکنم. این معنی او را نداره که به خاطر رهروبی، به خاطر راهروب شدن، به خاطر یک پول ناچیز به دست آوردن ببینی که ملت خود عذاب میکشه.
ببینی که فرزند این ملت حتی در بالای جای نماز لط کوب کردن، از سیم طبقه دنگل کردن، پرتافتن بیچاره را، اینقدر عذاب کشید، سوغناش شکستن. نخیزی و شکایت ننویسی، نخیزی و به خاطر ملت دفاع نکنی و تو مایده حق فکر بکنی که در آینده چیزی به سر تو آمد دیگران تو را کمک میکنن. هر چیزی که کردی همان را خواهی گرفت. هر عملی که کردی با همان عملت مردم تو را نگاه میکنن و میگن که تو کی بودی و چی شدی. امروز ما همیتری کردیم که جامعه ما خراب شد. امروز نگاه بکنین، بعضی ها نمیخیزن پشتی یک نفر دیگر نمیگیرن که از پشت یک نفر دیگر نمیخیزن که او از دیگه مناطق تاجیکستان است، ای از دیگه جای تاجیکستان است، ای همشهری ما نبوده است، ای از طرفش نخیز. به همین روز آمدین وقتی که نگاه میکنین، نگاه بکنین. اما یک قصه بسیار خوب است دوستان عزیز. من برای شما قصه را بکنم که شما امی ذهنیتتان کمک فهمیشتان خوب شود. در وقت هارون رشید میگه وقتی که حکومت گرفت در بالای حکومت بود، میگه تمامی برادراش اومدن خشت بارش. بعد همین خالش همجا در پیش گرسته ایستاده است. خاله بچهش گفتش که همین آبها را برای من بده، همین آبها را برای من بده که مردم در اینجا پول میسپارن و من میتونم که مثلا هر یک نفری که آب در کارش است برای او پول بسپارم، اینقدر پول زیاد جمع میکنم. اما پیش از این که خانوادهش دعوت کرد به اتاقی صحبت کنیش، به همون جایی که صحبت میکنه، گفته که درهای خانه را ببندین، درهای خانه را ببندین و تیرزه های خانه را باز بمونین. مردم حیران شدن که این پادشاه چی میخواد که میگه که درهای خانه را ببندین و تیرزه های خانه را باز بمونین. و تمام اولادش در بر همچه آمدن همچه جمع شدن. یک برادرش خیست گفت که همین بازار را برای ما بده، اگر مردم یک درهمی برای ما بتن در یک روز میتونم که بگیم که 100 یا اینکه 400 درهم کار بکنم یا اینکه 5000 درهم کار بکنم و زندگی ما خوب میشه. در یک سال ما میتونیم اینقدر پول کار کنیم که یه هیچ ناگفتنی. خب همین خیلی بگردشون گشت گوششون کرد. یک بچه خالش خیست گفت، یک بچه عمش خیست گفت که خب اگر شما همین بگیم که ما خاله تو هستم، کوشش کرد که برای فرزندی ما وظیفه بده. بعد میگه پادشاه اونا عادل بدن و این پادشاهی آزیره برابرشون نکنین. بعد پادشاه گفت که من که این تمام چیز برای شما بتم، برای مردم چی میمونه؟ امروز در زمانی که به خاطر چی گپا گفتم، امروز در زمانی که مردم ما در یک مشکلات عمیق گرفتار شده هست و بسیاری ها نمیخوان که این را باور بکنن. به خاطر چی؟ به خاطر یک نفر بچه خاله و بچه عمش شاید که یک تجارتی داشته باشه و او تجارتش ضرر بخوره. اگر بگن حقیقت که اینمی کارانا هستک، تمام دیگه سودا بس، مردم در خانه ها شیشتن، میترسن که از یک روزی که سودا میکنن از همون پولشون بمونن. باورم کنین اینا میترسن از اون روزی که مردم دیگه حرکت نکنن. اینا میترسن از اون روزی که مردم باز هم کرانتین بشن، یک جای با همدیگر در خانه ها بشینن، همدیگر را دوستی بکنن، با همدیگر رفاقتشون زیاد پیدا شود، فکرشون دیگر بشود. اینها میخوان که شما همیشه بدوین وقتی فکر کردن نداشته باشین. شما نگاه بکنین که در زمان شوروی وقتی که مردم به طرف اروپا می اومدن، از این طرف که برمیگشتن حکومت کمونیستی اونها را مخشویی میکرد. میگفتن که در پیش مردم نگویین که شما در اروپا راههای خوب دیدین، زندگی خوب دیدین. شما در پیش مردم نگویین که شما چنین چیزها را دیدین. این مثال هست برای شما دوستان عزیز. چون که دیگه نفرها را میخواهند که زندگی خوب داشته باشند و بر ضد حکومت کمونیستی میخیزند. به همون خاطر وقتی که اینها میدونن که یک جای شدن شما با همدیگر نشستن و با همدیگر صحبت کردن و با همدیگر رازدل کردن برای اینها خطری بزرگ دارد، چون اینها سیستمی میخوان بسازن که ما از همدیگر نفرت داشته باشیم. امروز شما نگاه بکنید که 4 تاجیک بدون حقارت گپ زدن نمیتونه. این چی معنا داره؟
این معنای او را دارد دوستان عزیز که اینها میخواهند که در بین ما نفرت باشه و از این نفرت استفاده ببرند در بالای ما حکمرانی بکنن و ما و شما همین تسرکام و خم اینا نگاه کنید. یک بار دیگه گوش کنید میگه پس چی میگن. والله حاجی سیستم نه یک پاراسیتامول منامیتیان که تاس مفرویا اینه یک پاراسیتامول من نمیته که تاسک من فرویا گفته ایستاد است. این همون تاجیکی است که از کرونا ویروس در روسیه مرد. این خبر پهم بکنید برای همه، بگذار که همه بدونن حقیقتی کار همی است و هیچ کس هم فکر نکنین که شما رو تبابت میکنن یا که میخیزن از حق اختان دفاع میکنین، مراجعت میکنین که یگان کار برای شما کرده شود، چون که شما اکثریتی کارگرای و پولاور و اقتصاد و WWP و همه قوری تاجیکستان شما مهاجرین هستین. یک بار دیگه گوش کنین. والله حاجی سیستم نه یک پاراسیتامول منامیتیان که تاس مفرویا. این همون نفری هست که در بیمارستان در روسیه بیماری یعنی که گرفتار کرونا ویروس بود و دوستان عزیز شما چنین که شنیدین میگه که یک پاراسیتامولشون نمیتن حتی که تاسبشون بفرویه. یک معنا فقط به خاطری که این ملتشون ملت اونا نیستک و هیچ کس نمیخواه که به خاطر این دفاع کنه. این بیچاره خوب زندگی همی از دوستان عزیز. یک روزی همه شما دنیا را پدرود میگیم، زورت نازورت کم بغلت باید نمیفهم حقارتی به حقارت تقوادارت به تقوادارت همه تی دنیا را پدرود میگوی. این معنای او را نداره که ما میخواهیم پانیکا بکنیم شما را نه تمام که شما نه دوستان عزیز. شما وقتی که در نگاه بکنید در قرآن چی میگه؟ وقتی که مظلومین نفرانی که به سر آنها ظلم شدگی هستند در پیش خدا میگن خدا جان آخی ما مظلوم بدیم، ما را بر سر ما ظلم آوردند. بعد خداوند از آنها سوال میکنه آیا شما نمیتوانستین از خود حمایت بکنین؟ ما میتوانستیم اما ترس داشتیم. امروز در این مشکلات عمیقی که مردم ما هستند باید از ترس گذشت. امروز باید مخالف و حکومت گفته نشود. امروز باید ملت همه یک جایگی در این کریزیس با همدیگر بتوانیم که پیش بریم. نگاه بکنید دوستان عزیز حتی نفرانی که نامسلمان هستند. ما وقتی که از خانم بیرون میشم مردم در همین خانه ها نوشته هستند، مردم همین آلمان که ما برای شما کمک میکنیم. اگر که شما در این مشکلات عمیقی که جهان گرفتار شده است اگر مشکل داشته باشین شما میتوانید به همین شماره زنگ بزنین، ما از داخل خانه‌تان هر چیزی که در کار است میاریم. یا اینکه ما شما را طعام میتیم، ما شما را ایخل میکنیم. امروز چی بنا شده است مردم ما را که همدیگر را کمک نمیکنن؟ امروز چی بنا شده است حکومت ما را که در این مشکلات نمیخواهند که فرزندان این ملت نفرانی که این ملت 27 سال شد خوانده ایستادن همین مهاجرین هستند و باید در این باره سخت صحبت کرد و این را باید خوب فهمان که اگر از حق خود دفاع نکنین و طلب نکنین در آینده زیاد نفرها در روسیه از تاجیکا خواهند مرد. بسیارا میگن که اینا جوانا رو نمیگیرن. هر یک جوان نازنین ویروس کشته است دوستای عزیز. هر یک جوان نازنین رمی ویروس کشته است دوستای عزیز. بعضی نفرها اصلا ساق سلامت بدن. اون روز یک نفر مسلمان در روسیه از همین ویروس وفات کرد. میگه هیچ وقت از زندگی هیچ دردی نداشته است. به همون خاطر مردم ما میگن بسیارهایی که بر روسیه رفتن بیمار هستند و این نفرهایی که بیمار هستند این بیمار برای بیماری مثل همین قنچای هستند. خب همین بگم که ساده کردم برای شما بگم. به همون خاطر فکر خوب کرده شود و یا لطمه دیگه به سر این ملت نزنین. اما سالهای جنگ خوب به زیاد این ملت کشتن. بازم فکر نکنید که در این مشکلات بزرگی که دنیا با او رو بروش دست ملت تنها بگذاریم. خوب میخونیم صحبت شما را. امین بعضی سوالای حماقت آور بعضی دوستان میگن وقتی که صحبت میکنی خودت یگان نفر را یاردم کردی. این سوال حماقتی است دوستی عزیز.
من اگر که یاردم بکنم چرا برای تو بگم؟ اگر که من گپ ناحق بگم تا می سوال بکنی، من با تو یکم گپ نمیگم. وقتی که من حقیقت گفته ایستادم، از تو هیچ چیز نمیخوام، از تو فکر میکنی که من در نصف شب کاری دیگه ندارم، اومدم در اینجا قطعیت گپ زده ایستادم، یا یکی فکر میکنی که من در همین یوتیوب رو آمدم پل دار شدم، به خاطر این پل در همین یوتیوب در آمدم. این فکر تا اثر دور بکه. من انشالله همیشه وقتی که یک نفر دست رسید کمک میکنه و ایره نباید که من برای تو بگم تو یک نفر کمک کرد یا نه. من وقتی که بگم ناحقیقت گپ بزنم، وقتی که من ناحق گفتم تو بیا یک شده در دهن من بزن. این سوالا چی هست که این سوالا رو برای ما میکنی؟ تشکر. اگه منو چه نمراتاتین خلاصه ای برادر کی زب شموندی دیگه پاشم هست روید کن مانوش مردم گوش کنن. آها بیا برادر عزیز گرامی بیستین اینجا. اگه منوچر نمرات من زبسای ای برادری که زبس شماندی گپاش هم هستی روید کنم مانوش مردم گوش کنن. نواری هستی برادر؟ بنده الله بنده الله نواریه یا می نواریه یا گپای صوتی هستن؟ خوب بی که من یک شماره شما میتونید من در فیسبوک داریم برادری عزیز، میتونید من در فیسبوک چی بکنین پیدا بکنین؟ بنده الله بنده الله امیر در فیسبوک من پیدا بکنین، یا اینکه در ادنا کلاسنیک همین مانوچهری کوهستانی بنویسین میتونین پیدا بکنین. در وقت تنجی حکومت فسادی تاجیکستان اردامش نرسید به ملت تاجیک 28 سال شد که مردم با خوری زوری زندگی بسیار رسن برای این ظلم. خب اگه منوچهر ما در خواب گاه بیکاریم، یگان راه هست که زبان آلمانی رو یاد بگیریم. برادر عزیز زبان آلمانی درساش هستند در همین کانال من و من هم ان شاء الله دعا بکنیم که بعضی کارها دارم کلام حل شوند، با کوشش میکنیم که باز درس‌ها را زیاد بکنیم. ما ان شاء الله یک جایی کوشش میکنیم که ملت درس بدیم و مقصدی من دوستان عزیزی که در همین جا هستین تماشا میکنین، مقصدی من چی است؟ من چی میخوام برای شما بگم؟ من برای شما میگم دوستان عزیز که از خفای علم بشین، علم پیدا بکنین. شما مردم تاجیک میتونین همین کار کرده، همین یک کشور اروپایی را زبانش یاد بگی، خوب کتاباش بخون، فیلماش تمام که زبانش یاد بگی، چی کشورش که باشه به خدا همون کشورها شما را قبول میکنن. میتونین که از بیاین به همون کشورها و از همین روسیه دیگه فکر روسیه را نکنین. انشالله آستا آستا ما دیگه برای همیشه در روسیه نیستم، چون که همیشه مردم ما در اروپا الحمدلله زیاده از 10-15 هزار نفر آمدن در 5 سال اخیر و روز تا روز ما و شما انشالله با تمام کشورهای جهان خواهیم رفت، چون حکومت ناکام داریم، روسیه بدبخت داریم، مجبور هستیم که یک راه زندگی دیگر را بگیم که پیدا بکنیم تا اینکه به همین عذاب هایی که هستک به همین عذاب ها گرفتار نشیم. بنده الله ادنا کلاس خوب دامو ادنا کلاس پیدا بک برادر جان عزیز بنویس منوچهری کوهستانی بنویس ادنا کلاس که ما دست یک آدم دیگه است اما هیچ گپ نداره، بنویس همون روان بکه از اون نفر برای من روانش میکنه. خب انتظار هستم برادر عزیز. خب همون گپای نواری هستن، نوار هست یا اینکه صوتی. خوب دوستان عزیز انتظار باشین ان شاء الله ها همون ثبت همون تاجیکی که از کرونا ویروس وفات کرد و گپاش گوش کنیم برادرایی که نبودین، باز یک بار دیگه برای شما میمونم. خیلی حیرت آور است و گوش کنیم. سیستم نه یک پاراسیتامول منامیتیان که تاسمو فرویا این برادری ما خدا رحمتش کنه از بیماری کرونا ویروس در روسیه فوت کردند و حتی یک هم تبلتکه کرونا ویروس هم یعنی تبلتکه پرستامولش هم براش ندادن که بیچاره تاسمش پس شود. و همون خاطر ما نمیخوایم پانیکه بکنیم اما مواظب خود باشین دوستان عزیز، چون که هر یک شما را فرزندان شما انتظار هستند، هر یک شما را برادران شما انتظار هستند، هر یک شما را مادران بیچاره شما را انتظار هستند و زنهای شما را انتظار هستند. بعضی ها زن گرفتین یک ماه نشده اومدین روسیه، زنهای یاشتان شما را انتظار هستند. و همون خاطر دوستان عزیز خواهش میکنم که مواظب خود باشین، مواظب خود حتما باشین. خوب
کسانی که میخواهند زبان آلمانی را آموزند در یوتیوب نمیسکی کردیم. ما بله میتونین که در اینستاگرام هم منوچهری کوشتونی بنایید مثل همیجا پیدا بکنین. همون بنده الله که میخواست که من همون ثبت همون نفری کرونا ویروس هستک روان بکنه انتظار هستم برادر عزیز مرا پیدا بکنه چنونی که همت نام نوشتگی هست که همت میتونیم بنویسین روان بکنین. خب باز میریم صحبت ادامه میدیم و انتظار میشیم که این برادری که برای ما وعده داده بود که همون ثبتی صحبت همون تاجیکی که از کرونا ویروس فوت کرد و حتی یک پاراسیتامولش دادن بیچاره را که دستش پس شوه صحبتی او را به کلی گوش میکنیم و به خلاصه میایم. خب شادی جان میرزایف اکای من چرا در زبان شنید صدقه بهترین سخنان را میگوی برات. تشکر ایجاد برادر عزیز شما خودتون بهترین هستین که بهترین میبینین. خب با فکر میکنم که یک روز پیش وفات کرد. همون نفرایی که میدونن در این باره زیاد انشالله بنویسین چون که من شنیده بودم که یک تاجیک وفات کرده است اما به این درستی نمیدونستم که قدر صوت هایی در این باره هستک و ما خوب انتظار میشیم بنده الله کو همون نوار را روان بکده برای مردم نوار است یا اینکه ثبت است برای مردم ما گوش بکنن و خوب انشالله دعا میکنیم در آخری برنامه انشالله همه کسا همه تاجیکا انشالله تا وقت همه به همه را روان بکنین این افیره که همه داخل بشون گوش بکنن آدم ها زیاد بشن و انشالله دستا رو میبرداریم به خاطر ملت دعا میکنیم به خاطر آینده پاک ملت دعا میکنیم و به خاطر هر یک مهاجر و بیکس نادار ملت دعا میکنیم و باز هم میخوام به مهاجرینی که در روسیه هستن که صاحب خانه هستن صاحب نان هستن از شما خواهش میکنم دوستان عزیز بسیاری در اینجا میشناسم که صحبت من گوش میکنین تشکر زیاد به همت خواهش میکنم که همین مهاجرایی که در همون روسیه ماندن بیکار هستند بگیم که بی صاحب هستند اونا را کمک بکنین در این روزهای سخت انشالله الله سبحانه و تعالی هر یکی شما را برکت خواهد داد هر یکی شما را در زندگی و در آینده هر یک نفری را که دستش گرفتین انشالله که خداوند در روزی تنگ دست شما را خواهد گرفت چون که خودتان میدونید دوستان عزیز که ملت در یک بگیم که عذاب عمیق قرار دارد و ما انتظار همون نواری هستیم. همون برادر نامش نوشتگی بود بنده الله همینجا باشین اگر سخنهای من را شنیده شده باشین من پیدا بکنین و همون نوار را روان بکنین تا اینکه برای مردم روان بکنیم. خوب میریم بس اکی ممکن وای مرد با اجل خودش مردگی باشد یا یکی دیگر کسل خطی پس چرا به یگان دکتل سکب زده ایستاده وای برادر عزیز یک نفر وفات کردگی بده یک تاجیک از کرونا ویروس و این ثبتم شما گوش کردین همین بلاگرها دروغ میگن دروغ برادر زنده های برای چیست ما را نمیخواین جواب بدین. خوب برادر عزیز در همون ادنا کلاس که من میتونین که در فیسبوک یا اینکه در اینستاگرام روان بکنین همون گپا را نگاه میکنیم که کی درست میگه کی راست میگه چون بسیاری ها کوشش میکنن که بگن که نه یگان تاجیک از کرونا ویروس نمرده است چون که نمیخوام اینو مقصدشون چی است اما حقیقت کارمی است که یک نفر یک تاجیک در روسیه از کرونا ویروس وفات کرد. این کرونا ویروس کی نیست میشده باشد دوستان عزیز این وابستگی از خود شما دارد این وابستگی از خود شما دارد بسیاری ها اگر شما کوشش بکنید مثلا یعنی که کم رفت آمد بکنین کم جاهای را که نادرکار هستن اون جاها برین انشالله که به نزدیکی از بین می رود. شما نگاه بکنین که در آلمان روز شیده بود که تا 8000 آدم به همین ویروس مبتلا شدن اما از یک 4 روز پیش همین بیماری بچنان افتادن کرده ایستاده است که
یعنی آلمانی ها میتونن بگویند که یعنی پیروز شدن بر ضد این بیماری و سطح بیماران خیلی کم شده است. دوستای عزیز، شهرت جان غربی میرسد که برادر دو شناسی ما کسل شده در بلنیسه خوابش میکردگیان شریف سر گرفته داشتن در حکومت بعد میفهمی یک آدم مرده راسته نیکی وای در بیل در چه زندگی میکرد، خداوند رحمتش کند. خوب اینه برادرای عزیز. دوستانی عزیز، یک نفر میگه که بلاگیرا شما بگیم که همه دروغ میگین. اولش که ما یک انسانی فرهنگی هستم، نه اینکه ما مثل بلاگر آمدم در اینجا برای شما یک نوار شما بودم که این نوار خیلی شد این خیلی شد که یکان تنگه کار بکنم. مقصدی ما دوستای عزیز در اینجا پل کار کنی نیست. مقصدی ما خبرها رو برای شما رسانیدن هست که و طلب کردن از شما. اینه مثلا میگین که تو چرا گپ میزنی؟ وقتی که من گپ نزدم یک برادر دیگه هم گپ نزد، تو اگر که بم مردی و مردت زاغا خوردن هیچ نفر پرواد نداره. همین نفرای حقگویی، نفرایی که حقگو هستن، همین نفرایی که دلشون برای ملت میسوزه، همینا را شما از پس زدن در بالا بردارین که همینا به خاطر حقوق شما گپ بزنن. من امروز باز تکرار میکنم که شما نگاه بکنین جامعه روس ها را حتی دور نمیرین که یک نولنی صحبت میکنه در یک پخش زندهش زیاده از 120,000 نفر تماشاش میکنه و کوشش میکنن که همیشه کمکش بکنن، پولش میپرتاین. این قدر پولی که برای نولنی پرتافتن یگان روسش تا حال ننوشته است که من یک تنگه پرتافتم. من از تو نه پولت بپرسم، من از تو نه زندگیت بپرسم. من در همین جا حقیقت گفته شدم. من مثل تو یک برادر تاجیکی هستم که میخوام که برای مردم همین گپا را برسانم. خوب انتظار هم برادر شدیم. آها آنمی کدام نفر برای من نوشت؟ انتظار باشیم دوستای عزیز. باز نامرو مرویشن همون برادری که همون برادری بنده الله که برای من حاضر نوشتن که نامرات رایی که برادر عزیز شما شمارات رایی کنید من شما را از واتساپ پیدا بکنم. اون نوار در دست شما است و چون که من در کوشش کردم که برای شما بنویسم اما نتونستم نوشته، چون که من ادنا کلاس که استفاده نمیبرم، یک نفر دیگه استفاده میبره. اما حاضر کوشش کردم که داخل بشم، نشد داخل شده و اما SMS هم نشد رفته. به همون خاطر دوستی عزیز خواهش میکنم که خود شمارات بنویس بنده الله که من برای شما در واتساپ بنویسم. خب تاجیکان رو زندگی تنگ به این حال آورده است. زندگی تنگ وقتی که دیدگاه تنگ شد دوستی عزیز زندگی تنگ می شود. وقتی که دیدگاه به سطح آمد که نفر نمیتونه که از پیش پاش دورتر ببینه زندگی تنگ می شود. نگاه بکنید دوستان عزیز، همیشه هر ملتی که پیشرفت کردن آنها بسیاری کارا را کردن، مبارزه بردن، به خاطر حق خود گفتن، نفران حقگوشون را طرفداری کردن، همدیگر را بد نگفتن، همدیگر را تحقیر نکردن، آنها پیشرفت کردن. زندگی آنها تنگ نیست. من باز هم برای شما دوستان عزیز میگم که در کشورهای نامسلمان که اصلا در بدین باور ندارن اما فقط به انسانیت باور دارن و همدیگر را کمک میکنن، بدگویی نمیکنن. من باز هم میگم دوستان عزیز، مثلا نگاه بکنید قدم قربان، یک مثال. در دوام یک ماه تمام مردم تاجیکستان شناختش همینقدر گم شد. چرا؟ چون که من از دیدگاه یک نفر دانشمند برای شما میگویم دوستان عزیز که در کشورهایی که زندگی مردم به تنگ هست و فرهنگ در جای پست هست، یک نفر بی سواد هم میتواند که در دوام یک ماه تمام مردم بشناسنش اما در دوام یک روز شرمندهش بکنن که باز از اون نفرت بکنن. چرا؟ در جامعه اروپایی، یعنی که در جامعه پیشرفت کرده، یک نفر
علم میخونه، کوشش میکنه، حرکت میکنه و زندگی خود پیدا میکنه و راه حقیقت پیدا میکنه و یک تشخیص میده یک چیز و یک کار یک ژورنالیستی خوب میشوه، در او زمان اون نفر مردم گوش میکنن و تا آخر زندگیش اون نفر احترام میکنن. باز هم یک بار تکرار میکنم که در جامعه که فرهنگش در سطح پست است، در جامعه که معارفش اصلا بنا معارف است دیگه هیچ چیز نیست، در اون جامعه زندگی تنگ میشود. چرا؟ چون که زندگی مردم وابسته به معارف و پیشرفتی اون مردم داره. وقتی که معارف تنگ باشه، وقتی که فرهنگ در سطح پست باشه، وقتی که علم نباشه، وقتی که کروپسیا باشه، مردم زندگیش تنگ میشه. کشورهایی هستن که حتی نه نفت دارن نه بنزین دارن اما زندگیشون خوب است. فقط یک چیز، اونا به همدیگر ظلم نمیکنن. تمام. سلام برادر منوچهر، وضعیت تاجیکان در روسیه خیلی ناخوب است و مردم انتظار است که کرانتین بعد از 1 ماه به آخر میرسد. خوب دوستی عزیز، 1 ماه هم خیلی وقت است. بعض نفرها حتی تا همون پولشون گرفتنشون وقت ندارن، پول ندارن که زندگیشون برن. 1 ماه ایره شما برای شما 1 ماه گفتن. خب شما نگاه بگیرین که سطح بیماری ها باز هم زیادتر شده ایستادن در روسیه. به همون خاطر نمیشه که انتظار شد که بعد 1 ماه این کرانتین بگیم که گرفته میشه و راهها باز آزاد میشن. این برادر روان شد، روان کرد. خب انتظار باشید دوستان عزیز. برادر اومدن، فریاد کنیم مردم. این برادری که مرده وفات کرده بود. برادر همون نوار انتظاریم انشالله که حاضی روانش کردگی هستن. این روان کردن نوار همون نفره، همون نفر روان کردن دوستان عزیز. حاضی من همو نشیده ایست هستم اینه گرفته. همون برادر حاضی بیست در واتساپ روانش کنه. بیستین یک بنویسیمش. در اینجا نشد گوش کرده. روان کن دوستان عزیز، پیروت کنه نمکسر انشالله حاضی تماشاش میکنیم. روان کن. حاضی یک نفر روان کردم اون نواره. خب برادر رو فریاد بکنید، صحبت های نفر گوش میکنیم. نه برادر جانم تا نمیگیرم. یک برادر نوار روی کس میگن من اگنیف جانی برادر. هیچ وقت منوچهر کوهستانی هیچ وقت به امانت هیچ نفر خیانت نمیکنه و هیچ نفر هیچ وقت نامشو نمیگیره. هر خبری دارین، هر حقیقتی را که میدونین میتونین برای ما روان بکنین در سایت هم و انشالله که کوشش میکنم در آینده یک واتساپ هم داشته باشم که در اونجا هر یک خبرها را شما برای ما روان بکنین و ما کوشش بکنیم که یک جای جامعه خود بسازیم. چون جامعه ما نیاز به ساختن ما و شما داره. امروز جامعه را که گذاشتیم همین خیر رفتن گرفت هیچ چیز نمیشه. شما نگاه بکنید هم برادرایی که در روسیه، هم تاجیکایی که در روسیه تاجیکا را کمک کردن، دیگر ملت ها را نیز کمک کردن. میفهمید چقدر سلیم و بالا رفت؟ چقدر من فخر کردم از اون برادرای تاجیکم. در همون نشان دادم تاجیکایی که کمک میخوان به نفرایی که در مسکو هستن و نیاز به کمک دارن اونها رو کمک میکنن و حتی نفرایی که نمیتونن این کمک بگیرن به خانه هاشون این کمک میبرن. دوستان عزیز، شما میتوانید که اون نفر پیدا بکنید و نفرانی هستن که از کمک دارن. از اون تاجیکا فخر کردن در کاری ملت از مرده نیست. این ملت فقط ما جوانان، ما دانشمندان فقط نیاز به آن داریم که شما دوستان عزیز فقط ما را یگانه تحقیر نکنید. ما را شما که دستگیری کردید ما همیشه کوشش میکنیم در همه جا پیش بدرویم. به همون خاطر این سخنا را بازیچه نفهمین، این سخنا را بازی نفهمین که زندگی یک تاجیک ویران بشه و زندگی همه تاجیکا ویران میشن. این همی است، این مثل همی زندگی را مثل همی جنگل است دوستان عزیز. مثل همی که همون شیر فن کردم و بگیم که با فریب همون
بگیم که بقاهای سفید سیاه اینا را که خورد دیگه آخرونش ماند، دیگه هیچ راه نداشت که از شیر نجات بیابه. این هم همین خیلی است دوستانی عزیز، همین یک تت که رفتی دیگر رفتنت آسان میشوه. همین یک تت احترام نکردن دیگه احترام نمیشه. خب در اینستاگرام روان کردین نوارا؟ نه سلام روان کن. برادر عزیز بخشش من در ادنا کلاس که نتونستم که همون نوار شما را بگیرم و خواهش میکنم که در اینستاگرام روان بکنین یا که من شما در واتساپ می نویسم موضوع. خب دوستان عزیز نفرانی که نبودن این سخنه همون نفر هستن. والله حاجی سیستم نه یک پاراسیتامول منامیتیان که تاس مفرویا. نه دوستان عزیز شما دیدین و یک نفری دیگر نشست که خبر نداری که این ویروس خلاص میشه، خسته شدن. یک خواهر تاجیک در روسیه است، دیروز نوشته بود که برادر منوچهر بسیار بیمار هستم و خیلی وضعم بد هستک و از دیگه کشور اومدم بود، در روسیه بند خورده هستم، هم بیمار هستم هم طاقت ندارم. هر روز براز ما میپرسه که همین ویروس کی تمام میشه باشم کرانتین که به خانه برم. این نفرها صدها نفرم خیلی نفرها هستن که هر روزه می نویسن و میپرسن. من برای همه شما گفتنی هستم دوستان عزیز که اگر که این کرانتین یک ماه دیگر هم دوام بخواد تصمیماتون سخت بندین که این تابستان از بین رفت. شما نگاه بکنید مثلا یک تاریخچه انتظار نوار میشیم، یک تاریخچه برای شما نقل بکنم. در تمام کشورهای اروپا نفرانی که چپتای هواپیما خریده بودن برای استراحت روی به طرف ترکیه یا اینکه به دیگر دولت‌های عربی، تمام اون نفرا را پلاشون گرداندن دادن، گفتن که این تابستان یگان کس یگانجا نمیرود. این چی معنی داره؟ این معنی او را داره که این کرانتین بردوام خواهد بود. یگان راهی حلش پیدا کردن در کار که چطور مردم ما نفرانی که هیچ زندگی ندارن در روسیه و در اذیت هستند بروند به طرفی بگیم که پدر مادرشون. ویدیو بسیار مینوتش برادران انتظار باشین بخشش، چون که حاضر روان میکنم با برادر ما واتساپ شده پیدا میکنم و انشالله که خواهش میکنم در همین روزهای سخت هم دیگر دشنام نکنین، ننویسین دشنام هم دیگر، مهربان باشین، کمک با هم دیگر مهربان باشین. هیچ سگی شما را نمیگزه اگر با هم دیگر مهربان باشین. خب نوی کانتاکت erstellen. برادر یوتیوب 35 یوتیوب 35 تمام. سلام. خب روان کردم برای برادر نوشتم اگر هم خودت باشی روان که انشالله نواراده همه کسا بچه ها گوش کنن و در این باره شرح کنیم گپ زنیم. خب برادر چی مردم تاجیک از مردم ایران و افغان قدرش پست است؟ سبب در چی است؟ برادر عزیز ما قدرمون پست نیستک. ما زبان فارسی را به سطح بهترین صحبت میکنیم، ما بسیاری کار میکنیم. این نامردی دشمنای ما هست که ما را پس میبینن. شما نگاه بکنید، من برای شما یک گپ میگم، هر یک ملتی که اولویت داشته باشد اون ملت همیشه پس میکنن. اینها ما را همیشه پس میکنن، پس میزنن که ما و شما یک جایه بشیم، فهمیدی؟ اما ما همو کور میگن این گور، ما همین گپ گوش نمیبینیم. اگر که ما و شما ناموس میداشتیم، اگر که ما و شما حسی وطن دوستی میداشتیم، از این فرصت ها استفاده می‌بردیم، گپای دشمنا را به خاطر خود استفاده می‌بردیم. نگاه بکنید مردم یهودی را هزارها سالها اونا را اذیت کردن، زدنشون، عذابش دادن. یهودی میگفتن مردم شرم میکردن. امروز شما نگاه بکنید چطور کشور ساختن، امروز شما نگاه بکنید که چطور پیشرفت کردن. به همون خاطر دوستان عزیز
این تحقیرها رو ما نباید خود را بد بکنیم. نه من تاجیک هستم تمام برام باید که یک کلاه بپوشم خود ما داغستانی بگیرم. نه دوستانی عزیز، ما باید از تحقیرهای نامردها استفاده ببریم و خود را مرد و خود را بسازیم. کی تحقیر میکنه ملت ما را؟ روس. ای مردم باور کنین در اروپا روس بودن شرم است. اینه میره بگم تو حقیقت، خدا شاهد است. همین روسا وقتی که در آلمان مثلا با زبان آلمانی صحبت میکنن میگویش که روس هستی با والله شرم میکنه. خوب اینمی شرم میکنه. با همون خاطر شما از این چیزا ناراحت نشین. اینا کوشش میکنن ما شما رو پس بزنن، اما شما پس نیستیم. این فطرت اینا پست است. خوب دوستی عزیز، نوار اون برادر این گریستانش نمیخوام ابمونم برادر عزیز، التماس اکا نامینه عمیق ما بودم اینجا تقریبا 2 در گذشت بر عهده برادر عزیز. نه ثبتی برای من همون ثبتی نه برای من هم ثبتی آوازای همون نفر در کار است برادر عزیز. ثبتی نواری همون صدای همون نفر در کار است. بله اون نفر فوت کردن و من صدای همون در کار است. خب این گریهش من نمیخوام بمانم. این همون گریهش از نفر گفتن که بیا اما جان اینا دو طرف آزین چی خب من راستی همین روز نوار روی کرده بودم، اما خود دلم باور که سخت ناراحت شد. بخدم گریه این بچه که بیچاره میبینی هیچ سختت نمیرسه. با همی مردم که در غریبی هم کارا بسرشو میان باور که علمی است که سختت میاره. فقط این همو نفرانی که تسر این ملت سالها شیدسل میکنن شاید بسری اونا نمیاره. برای هر یک تاجیک، هر یک نفر شهروند تاجیکستان مشه زورش میاد وقتی که هیچ سارا میبینه. اینا توبت کرده میشید. مردک 70 ساله نیست، 80 ساله نیست. اون مردک میگه به مرگ خودش مرز، به مرگ خودش نمونست برادر عزیز. اینا را خواسته میکشن، روسا خواسته میکشن ملتی ما را، به خاطر که ملتی ما در پیش روسا قدر ندارن و این را باید فهمیده بگیریم و طلب بکنیم از امت تاجیکستان که اگر که نمیخواهن ملت خدا کمک بکنن پس چرا میگوین که ما مسئولیت ملت دست میگیریم؟ خب من اصلا میخواستم گپای اون برادر ابمانم دوستانی عزیز. خب 56 نفر هستین. باز هم یک گپی دیگه اون نفری که وفات کرده از گپی همون رو میمونم. اینجا بعضی فیکا برو آمدن گفتن که گپا دروغ هستن و باز هم ثبت اون نفر میمونم که شما گوش کنین اون نفر آخرون گپاشه. والله حاجی سیستم نه یک پاراسیتامول منامیتیان که تصمو فرویا میگفتای ساز که یک پاراسیتامول منامیتا که تصمم بفرویا. یک دوستی از با فیلم گپای همون نفر روان کرده بود. دوستی از ما گپای همون نفر در کار است. این نواری که اون بلاگر کرده است نه ما صحبت های همون نفر در کار برای ما. خوب گریه و دیگر چیزا شما دیدم دوستی عزیز. خب یگان نفری که همین صحبت های همین برادری که وفات کرده است صحبت های همین را داشته باشه بسیار خوب میشد که برای ما روی میکرد. خب اکاش وفات کردگی یا برادری عزیز شورا جان غرمی اکاش وفات کردگی است. بله او یک سین سالش فکر میکنم که یک 45-50 ساله بودگی است نه. در مسکو شناسی من به همین بیماری گرفتار شده برادران خود را که در یک کوارتیر زندگی میکردند بیماریش را گذراند. 3 نفر آنها شفا یافتند لیک برادر خردی عین حال وزنین است. الله اکبر.
در مسکو شناسی من به همین بیماری گرفتار شده برادران خود را که در یک کوارتیر زندگی میکردند بیماریش را گذراند. 3 نفر آنها شفا یافتند، لیک برادر خودی عین حال وزنین است. خداوند همش نگهدار باشه. سلام، تشکر برادر شجان. اکای در نقل جواب ته گپوی همون نفر بعد بسیار از جواب ته ما دوستی عزیز ده همین جا میگم که دارم ادنکلاس یک نفر دیگه استفاده این بودم ادنکلاس نکی مرا قدر خوب نتونستم باشه میره استفاده بردم چون خیلی وقتش در ادنکلاس نک نیستم. کی نوشته است برادر از در ادنکلاس نک منوچهر کوهستانی پیدا بکنین بنویسین برای یگون چیزی برای یگون چیز بنویسین چون که یک نفر برای من پیدا کرده است و من نتونستم که برای نفر بنویسم. خب السلام علیکم. معلومات وای برادر من میدونم وای از کرونا ویروس وفات کرده نکرده کمک به تاجیکان. خب بگو گپ خطاب بگو از چی وفات کرده؟ اینستاگرام روان کن. در اینستاگرام روان کن. اینستاگرام میتونی روان بکنی. ما با برادرش صحبت کردیم اکاش گفت که ای کرونا ویروس وفات نکرد. سو اکاش تلفن یک گوشش کشیدن دیگه او میگه که از کرونا ویروس وفات نکرده است. به همون خاطر این گپورا چی نکنیم نه یک گوشش کشیدن که در این باره چی نگو من نفهم این در از کشور ما یک سیاست را پیش گرفتگی است که باید در این باره گپ زده نشوم. من حیرانم به خدا که برای چی چرا اینا میخوان که مردم همش گوشش را بکشن که در همین باره گپ نزد که قورت کندگی همین کرونا ویروس نگو که خائن ملتی همین کرونا ویروس نگو که خائن اگه برادر باز در حال همی فیکان خندی به خدا که نمیشه. یک چیزایی هست که در حقیقت انسان به خنده میاره. وقتی که در حقیقت همین کار هست وقتی که مردم از همین ویروس جان داده هستند در تاجیکستان خودش مردم در کرانتین هستند اینا نمیخوان بچی روشون میخوان که اینا بجا بکنن بچی روشون چی منوچهر من به همین که 104 شدم به فکرم میمورم التماس سوال مرا جواب میدهید جانم. منوچهر من بله برادر عزیز جانها باید خدمت بکنن چرا نه کدام نفر به همین کسل دچار شده است خداوند نگهدار باشه. منوچهر برادر خوب هستی تشکر. سلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام. سیاست دولت به خوش نشوید. سیاست دولت چه سیاست دولت به خوش نشیم؟ دولت کی است؟ دولت ماییم. اگر بگویید در حکومت خوش نشه خود بگویید که هو ما در حکومت خوش نشیم. حکومت و دولتی اصلا از همدیگر جدا هستند. دولت من خودت هستیم حکومت آنها که حکمران هستند. در یک از شهرهای روسیه 14 دانشجو از همین بیماری بستری هستند. خب این یک چیز دیگه. بعض نفرا میگن که شما دروغ میگن بلاگرها. ای برادر عزیز ما دروغ نمیگیم. اگر که ما یک خبر برای شما گفتیم دروغ اومد این معنی او را داره که یگان نفر برای ما همین چیز دروغ گفته است. ما تحقیق کردیم اونا را گفتن که همین گپ هست و شما نمیتونید ما را نگاه کنید شما دروغ میگین. نه برادر عزیز بیکارم 2 ماه شده اکا اعلان کن برادر در کجا هستین؟ اگر در مسکو باشین میتونین که همون مهاجران تاجیک که میخوان کمک بکنن برای تاجیکا به اونا خبر بدهین و شما را حداقل برای خوردن دیگر زندگی و جواباتون کمک کنن. اکای منوچهر در آلمان چند نفر وفات کرد؟ راستی اگر بخوای از یازی میبینیمش حقیقتا راستی فکر نکنم 1000 نفر بود 1000 نفر با فکرم 100,000 نفر با فکرم گرفتار شده است. از زیاد از کم از یک برادر
навишта аст ки номеротро ки дар одноклассники ман дӯсти азиз натонистесам барои ягон чиз равон бикунам. Ман намедонам ба хотири чӣ. Ҳеҷ чизе барои худ равон карда намеша. Ба ҳамин хотири худат номероро равон бикун, ман барои ту менависам. خب نه این نوار داریم برادرای عزیز. خب یک بار دیگه گپ میرم اینو گوش بکنین که برای همت فهمو باشه. من امیرم میتونستم که در دیگه نوار بمونم. این صحبت هم نفری هستن که وفات کردگی است. والله حاجی سیستم نه یک پاراسیتامول منامیتیان که تصمو فرویا. این هم نفری که در بیمارستان بیستری بود است. والله حاجی سیستم نه یک پاراسیتامول منامیتیان که تصمو فرویا. خب این نفرانی که میگه پورا دروغ میگن با کدام روتون شما میگه پورا میخواین که از چشم مردم بپوشین بگین که مردک خود در این باره گپ نزد که این کرونا ویروس با سیاست شما خوش نکنین. این کرونا ویروس با سیاست دولت و حکومت هم خوش نکنین. این کرونا ویروس یک اپیدمیه. به همون خاطر این چیزا با خوبی نظر کردن در کار، با خوبی فهمیدن در کار که این یگان چیز بازیچه نیست، که یگان چیز خوردنی نیست، که چیزی است که جان مردم میگیره و باید به خاطر کمک کردن مردم شما کوشش بکنین. و باز هم یک بار تاکید میکنم به حکومت دارای تاجیکستان، شما باید ملت را که در این حالت گرفتار شده است کمک بکنین و معلوم نیست که کرانتین چقدر دوام خواهد کرد. همه نفرانی که مهاجر هستین باز هم پختا رو از گوشاتون بگیرین، این گپا رو بشنوین. کرانتین معلوم نیست که چقدر دیگه دوام خواهد کرد. اگر همین طور مثل حاضره رفتن بگیره و تعداد بیماران زیاد شدن بگیره، کرانتین زیاد دوام خواهد کرد. و یک گپ دیگه از دوستان عزیز که در جایی که نفت میگیرن در روسیه، یعنی که کارگرد نفت است، اونجا کار رفته ایستاده است، یعنی که اقتصاد روسیه با نفت است. اگر چرم نفت در زمین زده است، اما این کارا رفته ایستادن، یعنی که فقط همون نفرای اذیت میبینن که کار دارن، مثلا کار میکنن. مهاجرینی که بیکار میمونن در این کرانتین همونا اذیت میبینن. بله اقتصاد کمکی طرف و طرف میشه، اما کارکردی بگیم که بنزین و پیدا کردن بنزین رفته ایستاده است و اونا پول خود هر روز آورده ایستادن. به همون خاطر شما فکر نکنین که ها اینا اقتصاد اینا خراب میشه به خاطر 2-3 ماه کرانتین میکنن. نه دوستانی عزیز، اصلا یک موج خوبی بود برای حکومت روسیه، چون که مردم روسیه زیاد از حکومت حاضرش ناراحت هستند و همین اپیدمی که اومد، همین ویروس، اینها به همین خاطر دیگه مردم نمیمونه بیرون برون و مردم باید همه در خانه بشینن. و برای پوتین هم یک بسیار وقتی قلایه گفته، هم مردم قلایه ازبک‌ها فیلم قلایه میگن، به خاطری که از نو دوباره بتونه که برای کلی وقت پرزیدنت شوه، یک عمر رئیس جمهور شوه. به همون خاطر این کار میتونه دوامدار خواهد، این کار میتونه که دوامدار باشه. به همون خاطر آماده چیزا باشین. خوب چهارده دانشجو یک دانشگاه در روسیه تاجیکان بیستری هستند، در حقشان دعا کنین. خداوند نگهدار شما باشد. دوستان همه این خبرها رو بنویسین که مردم بدونن، همینجا شما که میخونین بفهمین و بدونین که چی گپ رفته ایستاده است، از همدیگر خبر بگیرین. هم تمام مردم جهان با همدیگر در صحبت هستند و کوشش میکنن که خبرها رو از همدیگر بشنون و با همدیگر در رابطه باشن که بگیم که یک همدیگر فهمی در بین اینها پیدا بشه. برادر عزیز، ما اصلا در ادنکلاسنیک وقتی که بله برادر عزیز، وقتی که ما در ادنکلاسنیک سایت باز میکنیم، ما رو هم زود چی میکنن؟ کور میکنن. به همون خاطر یگان نفرم در رفیق قبولم نمیکنیم و در کارم نیست.
یک دیوانه دیگر شده است که یک تا امروز یگان تاجیک در مسکو با کووید 19 گرفتار نیست و نبودند. این گپ دروغه برادر عزیز، هستند و مرده ایستادند. به همین خاطر یمی گپای حماقتی را نزنید. همین کسل آدم ای جاش میقپه برادر عزیز، یک بار دیگه برای شما فهموندگی میکنم. این کسل بیشتر از راه نفس و از راه نفس به انسان میدروید. به همون خاطر یا اینکه بگیم که از راه دهنم، اگر در زمانی که شما دهنتون به آب ماند، یعنی که همیشه باید که یک چیز بنوشین، چون که ویروس میتونه در دهن شما داخل بشه و شما میتونید که با نوشیدن آب اونا در معده شما بره و یعنی که فراموش شوه، از بین بره. وقتی که از راه نفس میدروید، اولین کارش همی است که راه نفس گیری را بند میکنه. یعنی که همون انسان در داخلش بگیم که حجره های داره که اونها کار میکنن و انسان میتونه که نفس بکشه و همونا را همونا را میکشه و دیگر نمیمونه که اونها کار خود ادامه بدن. به همین خاطر میگن دستاتون زیاد باشین، چون که از طرف دست و روحاتون به دستاتون نخپین زیاد، از طرف دست زیاد میگذره و باز از وقتی که این بیماری مبتلا شدین شما راه نفسگیری تنگ میشه و همیشه یعنی که خفه بدون ایست میزنین و همیشه خفه، یعنی که همیشه و گلوی شما همیشه درد میکنه. گلوی شما به یک درد میشه که دیگه مثل همی زخم و مثل همی فکر میکنی که دیگه نفس گرفتن نمیتونی و نفس تنگ میشه. در همه حالت میتونید که و یک چیز دیگه است که تسب پس نمیشه. تسب از 38 بالا میشه دیگه پس نمیشه و در همین ادامه به خاطر چی زود مردم از این ویروس میتونن بمیرن؟ چون که وقتی که ما بیمار میشیم، مثلا وقتی که ما بیمار میشیم تسب میکنیم، بدن ما چیزهایی داره که مبارزه میبرن بر ضد مثلا همین تسبی که ما داریم. اما این ویروس بدبختش دمی است که همون وقتی که داخل شد در یک وقت کم تمامی همون چیزهایی در کاری که در بدن ما به خاطر زنده ماندن، نفس کشیدن، حرکت کردن ما هستند، اونا را زود از بین میبره و خراب میکنه. به همون خاطر دیگه انسان ها نمیتونن که مثلا نفس بکشن یا اینکه راه نفسشان بسته میشه. خب دکتران بودن، شما دکترش برادر، این دکتری نیست که این گپ هر یک نفر میدونه و با برادرم گفتیم. التماس ما منچه جون خودت را احتیاط کنید، چون که شما انشالله که شما را یکم گپ تو نمیشه. خداوند نگهدارتون باشه، کلابیز و تکدار. انشالله که بیمار نیستین، شوخی میکنیم افیرم. ای مردم، ای الله ترسین، ای کرونا ویروس. نه، همین مردم ای کرونا ویروس نترس از برادر عزیز و هیچ کس هم ترسیدنی نیست. ما فقط گفته زدیم که همین چی گپ خبر است که ترسیدن نه، ترس در اینجا گپ نمیره. گپ درباره حقیقت رفته است که صدها هزار نفر در روسیه بیکار هستند. اینا چه خیلی زندگی میکنن. گپ در این باره از گپ درباره ترس نیست. بعضی‌هاش میدونن هم یکی مثل همین شناورایی که فکر میکنن که هم دایره دامن بپری در هر کجایش که برای میتونی شناوری بکنی، اما در بعض جاش آب تیز است که نمیتونی شناوری بکنی. این همین داخل میشه مثل همین هیچ گپ نشنیده و زود یک گپ باید بنویسه. خب پر دروغ میگویی. خب یکم درباره گاگس کیست کمتر گپ زدم. برادر از درباره گاگس کیست که پرزیدنت کشیدم، بعد یکم گناه کردم بردن، بعد گپ میزنم. خب انشالله در باره با صحبت میکنیم. السلام علیکم. با فکر شما اگر پاندمی در تاجیکستان هم باشد، با قوه تندرستی که داریم میتونیم یگان کار کنیم ضد این آفت؟ در آلمان چی کار کرده ایستادن؟ برادر عزیز، اولش که همون در آلمان چیکار کرده ایستادن؟ در آلمان هر روز خبرها را گوش میکنم. در آلمان همون اسباب های نفسگیری را زیاده از 300,000 دارند.
خیلی خود فکر کنید زیاده از 300,000 از همون اسباب های نفع که یک انسان وقتی راه نفس بند میشه از همون دارن و ما میایم تاجیکستان رو مقایسه میکنیم که در تاجیکستان از همون اسباب ها کم زیاد 100 دانه شاید باشه 100 دانه باید زیاد یعنی 100 دانه شاید از 100 دانه زیاد نباشه و شاید که یک 20 یا اینکه 30 عددش کار بکنن چون که اینا خیلی قیمت هستن و در این حالت خوب نگاه بگیم 4 پیر کمپیری دیگه مونده است دیگه هم تمام رفتن میگیرن چون که تا اینکه یعنی بتوانن علاج بر ضد این ویروس بیاورن باید که نفر حداقل نفس کشیده بتونه وقتی که راه نفس انسان تنگ میشه وقتی که انسان نمیتونه نفس بکشه در اون زمان انسان میتونه که زندگی خودش از دست بده اما در تاجیکستان ما و شما این چیزها هم نیستن اگر که کد میرم کمک بکنن در این حالت سخت یگان کشورم پولی شاید کمک بکنن اما از او اسباب ها نمیتونند چرا؟ چون که همه برای خود نیاز دارن نگاه بکنین که از 1,700,000 هم گذشته نفرانی که مبتلا به کرونا ویروس هستند و فکر نکنین که یک کشور میگه که ها مثلا اروپا میگه که مثلا اروپا خودش 30% مثلا آلمان 30% مردمش پیران سالن اگر که همه پیران سالای بیمار بشن اینا مجبور هستند که هر روز صدها از همون اسبابی که برای نفس کشی کمک میکنه از همون بگیم که بفرارن یا اینکه کارگرد بکنن به همون خاطر وقتی که ما درباره تاجیکستان گپ میزنیم تاجیکستان در ساحه تیپش در یک سطحی هست که دعا بکنیم که در حقیقت همین کار تاجیکستان نباشه و به همون خاطر جشن‌های نوروزی و دیگر کارهای کردن اصلا خطا بود وقتی که میتونین که شما آمادگی ندارین و میتونه این بیماری به زودی زیادی مردم جانش بگیره باز همون چاره‌بینی ها را ادامه دادن و این کار خوب نبود و انشاءالله دعا کنین همه کسا که در تاجیکستان چیز نباشه اگر که بود دیگه خوب مشکل میشه و اینا بگیم که از بین برد مشکل خوب سر چندها نفر میخره من میگم باز با پولش میکنن هم بی پول اصلا همون اسباب نفس کشی هم حتی درم دماغش نمیمونن کدوم نفری که پول داره میزیه کدوم نفری که بی پول است میمونه این حقیقتی کار است خب سلام اکا خودتون یک معرفی میکردید سلام برادر نوع من منوچهر کوهستانی است و من در کشور آلمان زندگی میکنم انسانی تحصیل کرده هستم و یعنی که خوب یک نفری هستن که با همه دوستان و برادران عزیز همیشه صحبت میکنیم و کوشش میکنیم که با همدیگر فهمی داشته باشیم خب باز انشالله روزی خواهد شد که من در نوار من خدمت انشالله که با گفته شما معرفی میکنم تا اینکه برای همه فهمون باشن در این یک افیری که مثلا 200-300 نفر تماشا میکنه خوب ایجا گپش دیگه هست تشکرم به سوالت خیلی سوال جایی بود یگان تاجیک نشده در مسکن منوچهر برادر خواهر سگ بشر منوچهر برادر هر خیل سگ بشر اهمیت نده نخوان کامنتر رو در آوازا صدقه همون تاجیکی در پشت سرت پیش کتاب در موندگی یک بار نشان ته چی نویستگی تاقی را میگوی خوب و تاقی راستی تاقی تحویل داره نوشتگی هست اما من فکر میکنم این خطا است باید تاجیکستان نوشته شود اما خوب بگذار هر چیزی که هست این یک تحفه است از نفرهای نزدیک من که من یگانه چیزی که با اروپا آمدم یگانه چیزی که با خود همیشه دارم اون کلاه است دیگر چیزها بسیارش از بین رفتن همچنین که لایق میگه که مردم تاجیک میگه به تمام دنیا مهاجرت کردن میگه یک مشتی خاک با خود بردن این معنی او را که یک نشانه از تاجیکیشان بردن مثلا که یک نشانه از خود بردن یک نشانه که مثلا ما یک ملت هستیم و ما یک مردم هستیم و این نشانه ما هستک
منوچهر جان التماس میخواهم یک ویدیوی طعام خوریتان را به نوار گیرید، تعجب آور. در آلمان چای نان میخورده باشند. برادر عزیز، خب چای کاک نوی کاک میگفت یک ازبک زن بود، در همون جای ما شوهر کردگی بود. میپرسیدنش که خالای جان چی خوردی؟ میگفت که هیچی، چای کاک نوی کاک. دوستی عزیز، در این جرم مردم خب مثل همیشه نان میخورن و خب مثل تاجیکستان و ازبکستان یکی از کشورهایی هستند که از همه کشورهای دنیا دا، یعنی که زیاد استفاده میبرن نانه یا اینکه آرده، و هم خاطر در اینجا هم خوب استفاده میبرن. در آلمان با پول تبابت میکنن یا بی پول؟ برادر در اینجا من راستی هیچ وقت در همی پول دادگی نیستم و بی پول تبابت میکنن. چرا با پول؟ حتی همون نفرانی که از این مثلا در آلمان چه خیلی از دنیا عزیز، همون نفری که بیماری کرونا ویروس باشد، به این بیماری گرفتار شده باشد، اگر که از این بیماری مرد، باز هم خشتبارشون کمک میکنن تا 15,000 یورو گیره. هم خیلی روز در خبر شنیدم و هم خاطر بی پول است. یعنی که این یک خسارت میدونن، نه چون این خسارت جامعوی است و بسیار نفر از این چیز خسارت میبینن. و هم خاطر تا همون نوارای گپای همون برادر را داری یا که فقط همون نوارایی که دیگه برادر برای من روان کرد؟ خب باز نگاه میکنیم که برادر نوارای گپ زنیش داری برادر عزیز یا که خب پیغن. خب خیلی بنویشین سوالاتو دا کم کم گپ زنیم، اگر چخ چخ کنیم نگاه میکنیم که مردم چی خبر رو برای ما روان میکنن. روز 7 یوتیوب گپ زنیش دارو میگم برادر کو بیستیم. یوتیوب 36 تمام از پیداش میکنیم انشالله. کلابی زانتگدار هست نمیجاده. مختا میشناسم برادر عزیز، کلابی زانتگدار میشناسمت. سلام. خب تو خودت گروهی سلمانی؟ سلمانش که برادری عزیز نفهمیدم. کلام برادری سوال داد که بیستیم برادری عزیز، بیستیم کدوم یک سوال جالب. خانم برادر خیلی مردم نیستن. یک برادر گفت که فکر شما میخوام بفهمم همه ازبک ها میگن تاجیک ازبک یک ملت های، زبانشون دیگر های. شما چی گفتن؟ این لطفا جواب بدین برادر عزیز. یک ملت نیستن. چرا یک ملت نیستن؟ و هر یک اینا یک ملت جداگانه هستن و تاجیک ها فارس هستن، ازبک ها ترک. همین خاص فرقیت. بیرون نبرو برادر، همینجا هستیم برادر عزیز کو. خب من نوشتم برادر در واتساپ کو، گوش میکنیم کو اون برادر نوار. اینا صحبتاش برادر عزیز همه را فیروت کنیم. والله حاجی جان یک سودکشی دووردین یا تبلیت زردگ ندادین، همین انالیز میگیرن قریب کفی میتسبه دیگه فرای نفس کشی ندارم. نمیدونم این پعتا چی کلمت را بچه خیلی دوستا که همه بدراین بشنان گپای این برادره. والله نمیدونم حاجی، میمونن یگان آدمی با سوادی همی دختره میدونستگی باشه بیا اینجا بیعتش گپ زنه، یگان ریشینی برارن
خب پلای خب پوره های یگان کاری میکنم. این همون برادری هست که با بیماری کرونا ویروس مبتلا است. یک بار دیگه باز گذشت. والله حاجی سیستم نه یک پاراستامول مونا میتیان که تاس مفرویا خوش جوری خدا سوستین دای مسکوا دای بالنیسم ازم نشید. خب یک بار دیگه باشیم برادر. والله حاجی جون یک سودکشی دووردیان یا تبلیت زردگ مونا دودیان همی انالیز میگیرن قریب کفی میتسبه دیگه فرای نفس کشی ندارم. نمیدونم این پعتو چی فکر دارن. فرای نفس کشی ندارم گفت برادر عزیز، چون که من برای شما فهمونده ایستاده بودم. فرای نفس کشی در همون وقت دیگه انسان نداره که مثلا سن سالش کمک بالاتر باشه، راه نفس وقتی که بند میکنه، همون چیزهایی که ما در داخل داریم که به خاطر نفس گرفتن ما جواب میتن، وقتی که همونا کشته میشون، همون حجره ها کشته میشون، در اون زمان دیگه انسان نمیتونه که نفس بگیره، نفس گیریش مشکل میشوه. یعنی که با زور باید نفس بگیره، با زور باید نفس بگیره و کمک اگه اون بیماری مشکلاتی داشته باشه که مثلا نفس گرفتن نتونی، دیگه نمیتونی نفس بگیری. خوب اون طرف گوش میکنی. والله نمیدونم حاجی میمونن یگان آدمی با سوادی همی دختره میدونستگی باشه که بیای اینجا بیاتش گپ زنه یگان ریشینی برارن. خب پلای خب پوره های یگان کاری میکنه. دهنش قاق شیست از بیچاره. یعنی دهن انسان قاق میشه. به همون خاطر برادرای عزیزی که در تاجیکستان به خانواده بگویم پودینه بهترین چیز برای گریختن از این بیماری، هم یک برگ پودینه را میکنی، هم دهنت میدازی، هم رفتن میگیره آوش. یک برگ پودینه، این پودینه بسیار چیزی در کاری است. ما در همون لوای بگیم که جوی میبرامد همی پودینه هیچ نمیفتیم به خاطر چی باشه، بسیار کمک میکرده است همین پودینه. والله حاجی سیستم نه یک پاراستامول مونا میتیان که تاس مفرویا. خب دوستای عزیز، ما چون این گفتم برای شما گذاشتم صحبت های برادرای عزیز گرامی را. خب بیاین انشالله همه را فیرات کنین، یک دعا کنیم برای همه که خداوند دعای یک جایگی را قبول میکنه. دستا را برداریم و من دعا بکنم، شما همین بگین. چی گفتین؟ یک قدم توقی چون چی نیسته. ما گفتم یک بار برادر عزیز. تشکر حتما انشالله. کلا بیزان تک دار حتما. خوب دعا میکنیم. دستاتون رو بردارین، مسلمانات بستین. کدام نفری که خب از دین ایمان است میتونه که ببرایه یا اینکه آمین هم بگم میشوه. خب بسم الله الرحمن الرحیم. یا الله، یا الله، اولین خواهش دعا التجا از تو ایره دارم که خداوند با سبب همین نفرانی که در همینجا نگه دارن، تماشا دارن همین نواره یا اینکه همین پخش زنده را، تمام ملت ما را از تمام آفتهای زمینی و آسمانی نگه بداری. خداوندا ما از دعا میکنم، از تو خواهش میکنم که مشکلات مردم ما را حل بکنی و انشاءالله که یک روز مهاجرت یک تاریخی بماند و ملت ما باز بگردد به کشور خود که در هر روز نیکی و بدی با همدیگر با خویش و تبار باشند. یا الله، دعای همین برادرانی که در همینجا نشستند، دعای همینا را قبول بفرما که اینا بندگان بیچاره، بندگان غریب و مسافر هستند که نیاز به خودت دارن، نیاز به کمک های خودت دارن الله جان. و باز هم
دعا میکنم که خداوندا همین ملت ما را از سرپستی نجات بده و همین ملت ما را سراشون بلند بکه که همیشه سربلند باشند و در پیش هیچ دوست و دشمنی سرخم نباشند. یا الله بیماران این ملت شفا بده. یا الله درسخوانان این ملت را علم شما اضافه بکن. یا الله بیپلان این ملت صاحب پل بکن. یا الله بیوگان و بیوزنان این ملت را صاحب شوهر بفرما. یا الله بیکودکان این ملت را صاحب کودک بفرما. یا الله بیچارگان این ملت را کمک بفرما که از این روزای تنگ برایند و از این روزای تنگ انشاءالله که جان به سلامت ببرند و زندگی و کار و بارشان خوب بشود. آمین. الله اکبر. خوب دوستان عزیز، با شما خیر خوش میکنم و خیلی صحبت کردیم. یک صحبت دیگه ماندگی بود دوستای عزیز، او صحبت نکردیم، اما انشاءالله که باز هم برای شما وقت خواهم پیدا کرد. و اصلا برنامه صحبت با ملت یک برنامه است. میگه که تاجیک یگانه ملتی هست که میتونه که 10 منوت خیر خوش بکنه و منم تاجیک هستم، همون خاطر 10 دقیقه میتونم که خیر خوش بکنم. خب دوستان عزیز، برنامه صحبت با ملت زیاده از 1 سال میشه که برنامه هست دوستان عزیز، و انشالله از این بعد من با شما یک انشالله مشورت میکنم، صحبت میکنم که در کدام وقت خوبتر است که همه شما باشین و من داخل میشم و در بارهایی که درکاری هستند، در موضوعهای درکاری انشالله صحبت میکنیم و سوالهای شما انشالله حتما خواهم خواند و نفرانی که میخواین مثلا سوالها داشته باشین درباره زندگی در اروپا یا اینکه مثلا مهاجرت و چی کار رو باید کرد که مثلا یعنی که خوب مهاجر شد یا اینکه یعنی که موفق شد در زندگی در اروپا، چون که ما چند سال شده اینجا هستیم و انشالله که کوشش میکنیم هم با گپ هامون باشه، با صحبت هامون باشه، همین یگانه کمک که ما میتونیم بکنیم اینی است که مصلحت میتونیم برای شما میتونین که سوال بکنین و هر یک خبری که باشه انشالله میتونین برای من روان بکنین. نفرانی که خواب دارین انشالله برای خواب بکنین، نفرانی که هستین من یک 5 دقیقه دیگه میخوانم که شما چی نیستین. اکا کمتر دیگر می نشستید. لیان کینگ برادر جان همیشه مشتاق صحبت هم هستی خودت، همیشه هم تشکر زیاد برادر جان، خیلی انسان مهربانی. ماشاءالله اکا لهجه تعلش کرده، خدا شاهده هیچ همین لهجه من خودم علش نمینم، همین لهجه هم دایم علش می شود چون من از کودکیم از تاجیکستان برآمدگی هستم، به اون خاطر لهجه میتونه که عوض بشه و لهجه ما یک لهجه هست که خود یک نفری که همیشه با دیگر زبان، ما در زندگی مثلا همین حاضر هستم در یک روز با 3-4 زبان صحبت میکنم، یعنی به غیر زبان توجیه با زبان عربی هر روز صحبت میکنم، با زبان روسی رم، با زبان بگیم که آلمانی و با زبان لهستانی یعنی پولشگی هر روز صحبت میکنم و کوشش میکنم باز که یگان کلمه دیگر زبان ها را استفاده نبرم و تاجیکی صحبت بکنم. به همین خاطر من از شما بخشش میپرسم اگر که یگان کلمه را نفهمیدین یا اینکه بگین که این برادر کوشش میکنه که با این لهجه گپ زنه با اون لهجه گپ زنه، من اصلا فکر میکنم که 2 لهجه دارم، یک لهجهش این لهجه ای است که اگر که با قهر با غضب صحبت بکنم بیشتر ادبی صحبت میکنم، اگر که آرامانه صحبت بکنم و دوستانه صحبت بکنم با همون لهجه ای بگیم که مادری صحبت میکنم. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش یک گوهرند، چو عضو به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. تو کس مهنت دیگران بیغمی نشاید که نامت نهند آدمی سعیدی بزرگ. بله برادری عزیز، خداوندی بزرگ در پناه خودت نگه بدار ملت را در ایتاشون. خوب بسیار دعای خوب برادر عزیز. برادر
همچی خیلی شد که زیاد فقط همین گپ خود است که فیک هایی جایی. خوب خوب دوستان عزیز، این برادر تاختن شانت التیماس ای خدا این مردم به خدا آزی بزن. اینه تاقی برادر عزیز، اینه تاقی ایران تاقی کنه شده است. نی برادر اینه این تاقی کنه شده است. چه تاقی زیباست. من وقتی که در راه یا که در راه رو میرم این تاقی رو همیشه میدازم و این کلاه رو همیشه در سرم مینهم و خوب تمام فیک نیست برادر. سلام و درود از سمرقند چونقند. و علیکم السلام برادر عزیز، تشکر زیاد. فهمیدم گپاتا، فهمیدم برادر عزیز. چون چند بار روان میکنی آخی؟ تاجیکیم برادر، تاجیک. خوب برادر عزیز گرامی، انشالله که راضی بدین از این صحبت امروزه. با همه شما خیر خوشی میکنم و انشالله که همه ساخ سلامت مانین. نفرانی که نو اومدین انشالله که همیشه ساخ و سلامت باشین. باز انشالله که اگر خواستتان بود میتونین که هر یک سوالی که دارین در تگ همین نوار که صحبت با ملت است بنویسین. من کوشش میکنم که در برنامه دیگر در همین سوالایی که شما داشتین و نوشتین انشالله جواب بدیم و برای شما یک فایده ای باشه. خداحافظ.